سلام بچه ها، خوش اومدید. آرتین فانک هستم. اومدیم با یه بازی به اسم ماشین دریفتی که همونطور که داره مشاهده میکنه ماشین ایرانی داره. بین اینا فقط یه تسلا سایبر پانک داره که اونا خیلی پول زیاده. یه جورایی میشه گفت خریدنش فضاییه. بعدش هم تو میتونی پولایی که ثبت راست بالا دارید مشاهده میکنید که صفر دستن رو جمع کنید، بریم باش ماشین بخریم به این قیمت هایی که پایین زده. حالا من یه دونه پراید دارم با یه دونه پژو پارس. بعدش هم این که میتونی برید شخصی سازش کنید، توشو اسپورت کنید و اینا. خلاصه که خیلی خفنه دیگه، من بهتون بگم خیلی خفنه. حتما براتون ببین، حتما باید بریزین این بازی، باید بریم برای ببین کل بازیش این شکلیه که تو شروع رو میزنی رانندگی. اینجا میگه که بخوای خیابون یک طرفه بری یا دو طرفه. خب من میگم که یک طرفه میخوام برم. میزنیم اینجا داره 4 لاین بارونی، 4 لاین شب و 4 لاین آفتابی. من آفتابی رو میخوام که بتونم خوب براتون بازی رو توضیح بدم. اینجا میاره شروع. شما باید حتما رو شروع بزنید تا وارد بازی شوید. یه ماشین میاره، میتونید اینجا دوربین رو عوض کنید. من تو ماشین میخوام برم، الان کنید فقط و میرید و لای میکشید. بازی هم آخر نره، موقع بازی تمام میشه که بذارید به یه باشید. الان کن یه لایه مشتی. حواسم رفت. حالا میتونیم یه دست دیگه هم بریم، تازه گرم شده. ها دوربین داریم توی ماشین. بچه بازیش این شکلیه که توی شهر برید و خلاصه لای بکشید. ای بابا خوب نمیشه. یه بار دیگه بریم. بعد دستم دیگه هم آخرین بار دیشب بازیش کردم. برازم سرعت یه لایی از اینا. تازه دارم گرم میشم ها اینجا رو اینجا رو اینجوری. وای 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 دیگه خوردیم بچه. این دست آخره، تونستیم این جلوتر. سبن لایی اول از بسم الله. وای بچه بیا یه دست دیگه بریم. آخرین دست دیگه، واقعا آخرین دست. خب یه لایی از سمن
عشق کنم. یا ابوالفضل یه اینجوری یه لایه خوشگل از این. آها بیا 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 اوه صوبیدم ولی لعنت کردم دیگه. دیگه صورتو ابوالفضل السلام سرعت عشق یا ابوالفضل. آها اینجوری اصلا عشق را چجوری را تازه گرم شدم همینجوری چی میرم میدونه اینجوری اینجا رو بیا اینجا ببین. وای خب بچه ها اگه از این بازی خوشتون اومد حتما برام تو کامنت ها بنویسید. ویو این پست هم ببریم بالا. آرتیفانک هستم. دکمه سابسکرایب و لایک یادتون نره. اگه هم لایک نکردین فردا سرتون. فعلا جاکس.